استرجی فلیکس خوش اومدید. من دکتر انارن هستم و بریم بیایم که کلی براتون نکته مهم دارم. خب بریم واسه ادامه مبحث فصل 1 لارنس، فصل ارزیابی های هولوش عمل، قبل عمل، بعد عمل و حین عمل. هفته پیش تو ویدیو قبلی اقدامات اسکرینینگ و قرارگری و اقدامات قبل عمل رو براتون گذاشتم که حتما به سر بزنین، اونو بخونین و ببینین، نکته برداری کنین و بعدش هم میریم واسه پارت 2 که امروز باشه، مباحث اقدامات حین عمل که واسه ارزیابی و اقدامات حین عمل انجام میشه و واسه جلسه بعدی هم اقدامات بعد عمل و عوارض بعد عمل رو بررسی میکنیم. بریم. خب میریم واسه عمل اپراتیو منیجمنت. اسلاید اولیمون در واقع فرم ارزیابی در واقع رضایت آگاهانه است که یک فرآیند، یعنی فقط صرفا یک کاغذ و امضا نیست، یک فرآیندی که توش در واقع بیمار و در واقع جراح با هم در مورد یک برنامه در مورد عملشون و بیمارشون تصمیم میگیرن. رضایت آگاهانه با فرم رضایت متفاوته. خب یک فرم رضایت خب به عنوان یک استناد و یک سندی هستش قانونی که توی پرونده درج میشه، اما رضایت آگاهانه یک فرآیندی است که از این جهت مهمه که تو روند درمان و حالا عوارضی که ممکنه پیش بیاد یا اتفاقایی که ممکنه بیفته، اگه شما با بیمارتون همپا برین و در واقع بهش توضیح بدین که ما در واقع چه کارهایی میخوایم براتون انجام بدیم، عوارضش چیه و فوایدش چیه، خب بیمار خیلی راحت‌تر باهاش کنار میاد، راحت‌تر میپذیره، خودش به در واقع به بود روند درمانش کمک میکنه، از تنش‌هایی هم که بین بیمار و جراح ممکنه رخ بده هم جلوگیری میکنه. یه سایتی هم اینجا هست که حالا جنبه امتحانی نداره، فقط جنبه این که حالا در مورد اخلاق پزشکی تغییرات جدیدشه، آپدیت شدهشه که حالا چه کاری باید بکنیم واسه چه بیماری، چه اقدامات لازم هستش از نظر اخلاق پزشکی که میتونیم به این پیج سر بزنیم. خب هیچی، میریم بعدی داکیومنتیشن که در واقع همون پرونده پزشکی که هدف اول ما ثبت در یک مکان مشترک و در دسترس هستش. دیتاها و فرآیندهای در واقع فکری هستی که مبنای درک تیم درمان از وضعیت بیمار و منطق طرح‌های درمانی پیشنهادی برای بیمار تشکیل میده. این بخش از نمودار حاوی یادداشت‌های پیشرفت، رشته‌های مختلف مثل پزشکان، پرستاران، درمانگرهای تنفسی، درمانگر حرفه‌ای، گفتار و فیزیکی، داروسازان بالینی، روحانیون، خدمات حمایتی تغذیه و غیره هستش. همچنین حاوی اطلاعات آزمایشگاهی و سایر مطالعات تشخیصی میباشد. در واقع اون پرونده‌ای که اکثرتون توی بیمارستان دیدین، توش صفحات آخرش آزمایشاتش هست، نمیدونم روند پروگنوز نود و سیر بیماری هستش، گوشه در واقع اوردرها هست و در واقع خلاصی از تمام اقداماتی که واسه بیمار شده و قرار بشه اونجا ثبت میشه. هدف دوم هم که در واقع نمودار انتقال دستور عمل‌ها یا همون اوردرها در مورد مراقبت از بیمار میباشه که این بخش یا همون اوردر هستش. هدف نهایی این نمودار در واقع ارائه گزارشی از رویدادهایی است که در طول مراقبت از بیمار رخ داده. قسمت بعدی اینا که دارم سریع میگذارم به خاطر خیلی اهمیت سوال دادن و اینا نداره، مثلا فقط جنبه این که یه مروری کرده باشیم که حالا عین تکست داشته باشیم، در واقع چیزی جا نداشته باشیم. قسمت بعدی نوت و همون یادداشت‌های ماست که تو این قسمت در واقع اطلاعات مهمی باید توش جا بدیم: سطح راحتی بیمار، علائم حیاتیش، تعادل مایعاتش، برونده و خروجیش، یافته‌های مربوط به معاینه‌مون، تغییراتی که تو معاینه داره، هر ارزش آزمایشگاهی حیاتی که لازم هستش مثل فشار خون، پالس ریت، تمپرچر و ریسپیراتوری ریت و همچنین تغییرات آزمایشگاهی که مثلا رخ داده، اگه گلوکوز مثلا لوکوسیتوز داره نداره، لوکوپنی داره چه، هموگلوبینش افت کرده نکرده و محل عملش خوب هست نیست، درنگ چقدر تغییر شده. اطلاعات مهم در واقع یادداشت‌های رویداد باید در هر زمان که یک رویداد غیر منتظره در سری بیمار وجود دارد ثبت شود. اینها باید به اختصار بیان بشن که مشکل چیه و دلایل اقداماتی که انجام شده برای رفع مشکل چی هستش.
یادداشت‌های ترخیص باید مختصر باشه و دلیل بستری شدن بیمار در بیمارستان هم باید ذکر بشه، یا همون چیف کامپلی یا همون تشخیص اصلی. خلاصی از دوره بیمار تو بیمارستان که چه اقداماتی براش شد، چه اتفاقی براش افتاد باید ذکر بشه تو برگه خلاصه، چه دارویی قرار بیمار باهاش مرخص بشه و اینکه بیمار بعداً باید اونا رو مصرف کنه، چه مقدار مصرف کنه و تا چه مدت، که همتون به عنوان استژ و اینترن، حالا مخصوصا اینترنا که حتما خلاصه پرونده نوشین، با این فرمت آشنایی دارین. قسمت اردر پزشکی چجوریه که در واقع تشخیص، در واقع تشخیص تیم پزشکی، پلن هایی که در واقع فوری میخوام انجام بدیم و ضروری هسته، شرایط ضروری، وایتال ساین، آزمایش و اون اسپیشال چک های تخصصی، در واقع پارامترهای در واقع غذایی که مثلا امپیو باشه، پیو باشه، چی باشه، لول اکتیویتی یعنی کامپلیت بدرس باشه، مثلا فقط رو تخت باید بشینه، میتونه راه بره، با کمک میتونه راه بره، مثلا اینا باید حتما گزارش بره تو اوردر. عرضم حضور شما که مراقبت های پزشکی، در واقع پوزیشن بیمار، موقعیت بیمار مثلا سمی سیتینگ باشه، کاملا میتونه دراز بکشه، حتما باید 45 درجه سر مثلا بالاتر باشه، یا برعکس پا آویزون باشه، امثال اینا. تیوب درن، اینا چست تیوب داره نداره، درن داره نداره، این تک اوتپوت که مثلا چقدر مایع دریافتاری میکنه و چقدر داره مایع از دست میده، چه مقدار مایع وریدی باید واسش بدیم. و عرضم حضور شما که اینم که همین تمبر لیبر دلار مگنالیکو. خب چی عرضم حضور شما که این خلاصش میشه در واقع همون برگرده که پزشکان می‌نویسن. جزئیاتش هر کدوم پکیجشون متفاوته، توضیح نمیدم که مثلا حالا حتما باید چی باشه، الزامی وجود نداره، یه چیز بیس اولی داره که همیناست، ولی اینکه حالا اضافه میشه کم میشه دیگه پر کیس فرق میکنه. قسمت بعدی تو قسمت در واقع حین عمل، مراقبت عمل، تیوب و درنا هستن. لوله های انجی نازوگاستریک معمولا برای تخلیه محتویات معده استفاده میشن، بیشتر تو بیمارانی که ایلووسن یا انسداد دارن به کار میره، چون غذا مونده تو روده معده بنده بیشتر و ما از این طریق اینو خارج میکنیم. لوله های مدرنی هم از نازوگاستریک اختراع شده و تعبیه شده، یک لوله از نوع سامپ، عملکردش با چسبوندن یک لوله به قطر کمتر به لوله در واقع سوراخ بزرگتر به دست میاد و باعث در واقع یه مکش بین لوله اصلی و دیواره معده باعث میشه که این اتصال، باعث این مکشی که لوله داره انجام میده به خاطر وکیومی که ایجاد میکنه به دیوارهای معده نچسبه. بنابراین لوله های سام باید در حالت مکش مداوم قرار بگیرن که به خاطر موقعیت فیزیکی و آناتومی هم که این لوله دارن همیشه هست و هیچ وقت کینک نمیشه اصطلاحاً. لوله های نازو انتری که معمولا برای تغذیه در نظر گرفته میشه، معمولا تو همین بیمارا که معدهشون در واقع حالا گاستروپرزی داره یا اختلال داره یا مثلا عمل معده کردن، فعلا معده نمیتونن جذب انجام بده، ما این لوله هایی هستش که از بینی وارد میکنیم و تا مثلا ججنوم، بعد از دوودونم ججنوم اینا میبریمش که بتونیم مستقیم غذا رو از اون طریق وارد روده کنیم که فرآیند جذب رخ بده. پس واسه فیدینگ و غذا دادن طبیعتا باید نرم و ریز باشه که داره از پیلو اینا رد میشه وارد روده میشه، پرفور نکنه که این کم نشه. موقعیت لوله تغذیه رو ما میخوایم ببینیم که مثلا این لوله که گذاشتیم درست موقعیتش یا نه، میتونیم به طور قطعی با رادیوگرافی یا لمس مستقیم زمانی که داریم عمل میکنیم تست بکنیم. مثلا ما خودمون حین عمل که انجی میذاریم با دست گذاشتن روی معده میتونیم بفهمیم که لوله تا کجا رفته، معده رد کرده نکرده، کجای معده هست، جاش درست هست یا نه، و یا اینکه اگر نه میتونیم با رادیوگرافی بعد عمل یه در واقع گرافی چست بگیریم و ببینیم که در واقع انجی کجاست. لوله‌های گاستروستومی هم که در واقع مستقیما به معده ارتباط پیدا میکنن از طریق پوست، معمولا به صورت اندوسکوپیکن، اونایی که از راه پوستن رو بهش میگن پگ. حالا تعبیه پگ هم میتونه اندوسکوپیک باشه هم میتونه جراحی باشه، ولی نکته مهمش اینه که از طریق پوست شکم مستقیما میره داخل معده، دیگه اون فرآیندی که از بینی بیاد دهان بیاد به تو معده و بعد معده نداره.
لولای چستوب هم از درنهای ماست که معمولا برای تخلیه نوموتوراکس خون در واقع یا مایع افیوژن پلاریفیوژن استفاده میشه. توی حفره پلو میذاریم و به سیستم مکش ساکین وصل میکنیم که باعث میشه این درناژ برقرار بشه. یک اجازه مکش ثابت رو میده، معمولا حدوداً تا فشار 20 سانتی متر آب اجازه تخلیه هوامایع از حفره پلو ما میده و همچنین از ورود برعکس در واقع هوا جلوگیری میکنه و مانع میشه که هوا از بیرون وارد داخل بشه. فقط به صورت یک طرفه هوا رو از داخل به بیرون هدایت میکنه. لولای اندوتراکیال که حالا لولایی است که واسه تعبیه تنفس، واسه برقراری ایروی هستش، که این لولا زمانی استفاده میشن که بیمار نیاز داشته باشن به تهویه مکانیکی ونتیلاتور کوتاه مدت، حالا یا اصطلاحاً زیر مثلا 7 روز، یا زمانی که مثلا بیمار نمیتونه راه هوایی دوا خودش رو حفظ کنه، مثلا توانایی سرفه کردن نداره یا به خاطر دردی که داره عملی که انجام داده توانایی اینکه بخواد توالت در واقع قفس سینه‌شو برقرار کنه و راه هواییش رو حفظ کنه نداره، یا مثلا مشکل مغز اعصاب داره، سکته کرده نمیتونه راه هواییش رو حفظ کنه، زبون برمیگرده بعدا عقب میفته، ممکنه مسیر تنفس رو بگیره، یا مثلا بزاق تو دهنش میشه نمیتونه تخلیه کنه و این ممکنه آسپیره کنه. تو این جور دو مورد ما میتونیم از شیوه اندوتراکیال استفاده کنیم. لولایی که واسه تراکوستومی در واقع تراکوتومی مستقیما استفاده میشه، از طریق گردن تو نای وارد میکنیم، معمولا واسه کسی که میخوان تغییر مکانیکی طولانی مدت انجام بدن، یعنی بیش از 70 روز میخوان انجام بدن، یا اینکه حالا اینا هم نمیتونن در واقع راه هواییشون رو حفظ کنن ولی به صورت طولانی مدت، مثل همون میام کسی که مثلا سکته کرده یا سی وی ای کرده، خب به صورت دائمی یا حداقل طولانی مدت نمیتونه راه هواییشون حفظ کنه و نگه داره، واسه اونا از تراکوتومی استفاده میکنه. البته تو شورتس میگم تو کتاب ما خیلی دقیق‌تر هر کدوم دونه دونه گفته، لارنس در حدی که حالا میگم چون کلی گفته و چون رفرنس شما هم همینه، من در حد کلی فعلا توضیح میدم، حالا بعداً که لارنس رو تمام کردم سر فرصت میام براتون هم بر اساس شارتس میگم و همین که حالا نکات تستی میگم که دیگه یادتون باشه که دیگه هر موقع تو سوال دیدین چی کدوم گزینه رو بزنین که زیاد درگیر سوال نشین، وقتتون هم نگیره، راحت بتونین از 20-25 سوال جری همش درست جواب بدین. لولایی هم هستش که در واقع ما تو سیستم اداری استفاده میکنیم، کاتترهای مثانه که معمولا بهشون میگن همون سوندفولی، برای تخلیه مستقیم ادرار هستش. لولای نفروستومی که در واقع مستقیما وارد کلیه میشن و تو لگن و لگنچه کلیه قرار میگیرن، زمانی استفاده میشه حالا ادرار بالای ناحیه انسداد یا بالای آناستوموز ظریف حالب تخلیه میکنن. خب اینا حفظ کردنش مسخره است چون فهمیدنی و راحت هم هست، یعنی شما یه عملی کردی حالب، جراحی کردی رو حالب، یا نه یه انسدادی داره، حالا سنگی هست هر چیزی هست، معلومه هر چقدر ادرار بکنه یا وارد مثانه نمیشه تا تخلیه بشه، یا به خاطر جراحی که کردین رو حالب و آناستوموزی که دارین و ترس از این دارین که مبادا به خاطر ورود ادرار به آناستوموز عفونت ایجاد بشه، یا مثلا به خاطر حرکاتی که انجام میده آناستوموز شما فیل بشه، دیگه یه جورایی بایپاس میزنین، یه نفروستومی مستقیما داخل لگن کلیه میذارین تا ادرار مستقیما از اون به بیرون دفع بشه. درنهای جراحی هم که خب یا ساکشن بسته هستن مثلا جکسون یا همووک، دو نوع رایجشون هم هستن که در حین عمل برای تخلیه مجموعه های مایع واقعی یا بالقوه استفاده میشه. یعنی عملی کردین فلپ ایجاد کردین زیر پوست، این فضای خالی که ایجاد کردین ممکنه خون یا مایع بین بافتی جمع بشه، واسه اینکه اون تخلیه بشه درنهای ساکشن بسته استفاده میکنه، مثل جکسون، مثل همووک. درنهای مکشی سامک هم گاهی به درن در واقع داول در واقع نیز شناخته میشن، بسیار بزرگ هستن، اگرچه از سیلیکون ساخته شدن اما سفتن. آنها برای مکش مداوم قرار میگیرن و برای موقعیت هایی که انتظار میرود درن ضخیم یا ذرات باشن استفاده میشه. این زمانی که چون بزرگن و مکششون هم زیاده و مداومه، مناسب اون محلهایی که شما انتظار دارید که علاوه اینکه مایع وجود داره ذراتی از بافت و چربی و نمیدونم اینا هم وجود داشته باشه تا بتونه اینا هم به خوبی بکشه بیرون. لوله‌های غیر فعال هم که همون درن‌های باز هستن مثل پنروز که حالا مثلا مثل تیروید، مثلا عملای تیروید که انجام میدیم ما مثلا پنروز ممکنه بذاریم که یه مسیری رو ایجاد میکنه سیاله، یعنی در واقع یه سری نوارهایی هستن که به خاطر اون حالتی که دارن
به خاطر اون حالت موینگی که ایجاد میکنن، نه به خاطر مکانیسم وکیوم و فشار منفی، بلکه به خاطر اون حالت خود جنس درن. مایع جایی که وجود داره شنا میخوره و لیز میخوره میاد بیرون و در اینجا بس مکش وجود نداره و چون دو طرفش هم بازه، مثل ساکشن های بسته یه طرفش بسته نیست، میتونه باکتری از طرف بیرون بره به سمت داخل. در اینجا بهداشت این درن ها خیلی مهمه. لوله‌ای هم که از راه پوست برای تخلیه آبسه قرار میگن اغلب به عنوان کاتتر پیکتیل شناخته میشن که معمولا اینا هم جزء لوله‌های غیر فعال هستن که معمولا توسط رادیولوژیست ها یا اینترونشنالیست ها به کمک حالا ایمیجینگ، حالا مثلا با دستگاه سونو یا دستگاه دیگه، این درن رو تعبیه میکنن در جایی که خیلی مناسبه و اون درناژ رو برقرار میکنه. معمولا مثلا کاتتر پیکتیل رو هم توی توراکس داریم، هم توی مثلا تخلیه آسید داریم واسه آبسه‌های کبد و فضاهای بین هپاتوبیلیاری اینا استفاده میشه، یا پانکراس. مدیریت زخم مبحث بعدی. ترمیم اولی به این معنی که خب لوای زخم، حالا یا باخی، منگنه، چسب یا هر چیزی روی هم اج تو اج، لبه به لبه گذاشی و در واقع بدن خودش میاد، چون لب به لب گذاشین، ترمیم اولیه بهش میگن. ترمیم ثانویه یعنی اینکه خب یه حفره وجود داره، لبه های زخم اصلا دوره و معمولا سعی میکنیم با پانسمان و اون تخلیه مایعاتی که بخواد به اصطلاح همون پلاسما و سرومی که ایجاد میشه تخلیه میکنیم تا این فضا به مرور زمان شروع کنه بسته شدن و بعد از اون که این لبه ها به هم نزدیک شد، ما میایم لبه ها رو، حالا مثلا پوست رو میایم دوباره مثل ترمیم اولیه بخیه میزنیم. پس اول سعی میکنیم اون فضای خالی که فاصله انداخته رو پر کنیم، بعد که نزدیک شد این فضا گوش تشکیل شد و بافت تشکیل شد، لبه ها که به هم نزدیک شد، اون موقع میایم با بخیه اینا رو از هم در واقع به هم دیگه میچسبونیم، مثل مدیریت آبسه که حالا یه فضا ایجاد میکنه تخلیهش. مدیریت درد هم از نکات مهمی هستش که در صورت امکان برای درد شدیدی که به حالت اولیه پس از عمل رخ میده، سعی میکنیم از مسکنات داخل وعدی استفاده میکنیم. خب طبیعیه، چون مثلا معمولا بعد عمل MPO هستش و باید مسکنهای داخل وعدی بهش بدیم، هم سرعت عملش بالا، سریع الاثرتره و هم با توجه این بیمار میخوام به چیزی ندیم بخوره، سعی میکنیم از داخل وعدی استفاده میکنیم. تو بخش ICU مراقبت‌های ویژه، بیمار قادر به مدیریت دستگاه بیدادی تحت کنترل بیمار ممکن نباشه. در نتیجه سعی میکنیم یعنی پمپ درد و اینا بیمار نتونه استفاده کنه. در نتیجه تزریق داخل وعدی مداوم بهشون تزریق میکنیم، حالا مواد مخدر مثل اوپیوم اینا، و باید توسط پرستار تیتر بشه میزانش تا بیمار بدون آرام بخشی بیش از حد درد نشه. چون اگه زیاد بدیم و پرستار حواسش نباشه، این تزریق زیاد باشه، بیمار دچار دپرشن تنفسی میشه و با توجه که بیمار تو بخش ICU هستش و خود به خود تحت حال مراقبت هستش، براش مشکل پیش میاد. پروفیلاکسی DVT هم اینه که 25% بیماران پس از عمل در صورتی که پروفیلاکسی بر اونها رعایت نشه DVT میکنن. یعنی به عبارت دیگه از هر 4 تا بیماری که عمل میکنن یکیشون حتما DVT میگیره اگر برای بیماران ما پروفیلاکسی DVT در نظر نگیریم. 3 تا عامل اصلی ترومبوز داریم، DVT داریم که معروف، احتمالاً هم شنیدین تو داخلی و مباحث دیگه که بهش میگن تریاد ویرشو، که در واقع ترومبوز وعدی در واقع این 3 تا عامل اصلی داره، یا استاز در واقع جریان خونه، یا شرایط هایپرکوالیتی و در واقع افزایش انعقاد پذیری هستش، و سومی هم که اصلی ترینش هم هست آسیب اندوتلیال، یعنی آسیب دیوار رگ رخ میده و کلاژن اکسپوز میشه، خودش باعث میشه که اون فرآیندهای انعقادی سیکلش و اون چرخش و اون آبشاری رخ بده، کاسکیدش در واقع رخ بده. بیماری که بی حرکت هستن، مبتلا به نارسایی قلبی هستن، CHF بدخیمی دارن، تحت عمل جراحی بزرگ مثل تعویض لگن هستن، حالا یا مفصل هستن، یا کسایی که شکستگی لومبار و مهره دارن که خودش باعث بی حرکتی میشه، یا لگن همینطور، یا استخوان‌های بلند، چون استخوان‌های بلند وقتی درگیر میشه خب هم ریسک آمبولی میره بالا و هم حالا به خاطر بی حرکتیشه. اینا ریسک فاکتورهای در واقع افزایش احتمال DVT هستش. حالا میام ریسک فاکتورهای دیگه هم هست، حالا تو کتاب شورت هست، مثلا مؤنث بودن خودش ریسک فاکتور با توجه به اون
هورمون هایی که داره، سن بالای 40 سال، سابقه تروما، سابقه سفرهای بیش از 6 ساعت، چاقی و چند تا عامل دیگه هم هست که حالا کلیاتش ایناست. اینا میشه اضافه کرد. حالا تو کتاب شما اینا رو گفته، از بقیه فعلا اسم نبرده تو مبحث فصل 1. من همینا رو به شما میگم، شما همینقدر بدون نیازی نیست حتما بیشتر بدونین، چون از مجبورن که از کتاب به شما سوال بدن و این کتاب عین خط به خطشه، با تمام اون نکات و جملات مهم و غیر مهمشو براتون آوردم که بدون کلا کتابتون همینه سرتش. حالا بعدا میتونیم همینم خلاصه تر کنیم و شیوهایی بهتون بگم که راحت به کارتون بیاد برای تست زدن و امتحان پره و امتحان دستیاری در مورد مبحث جراحی. خب اینم از این. انشالله که سری بعد براتون پارت 3 و پارت آخر فصل 1 توضیح بدم. همین، مرسی که توجه کردین. حتما حالا دوباره تکرار نمی‌کنم، لطفاً هم اگه خوشتون اومد لایک کنین، کامنت بذارین، کانال رو سابسکرایب کنین. کامنت رو به خاطر این میگم که بدونم که چی بیشتر دوست دارین. اگه بیشتر سوال دوست دارین، سوال کار کردن دوست دارین، من برم شیفت کنم به سوال کار کردن و بیشتر اونا رو تستا رو براتون کار کنن. یه مقدار حالا اگه وقت کردم درسنامه بهتون توضیح بدم. شعار رو دوست دارین من شعارم شروع کنم استارت بزنم کنار لارنس، نه بزنم اول لارنس تموم بشه بعدن. این کامنت رو به من بدین، من چون هیچ اطلاعی ندارم که در واقع شما چی مد نظرتون هست. خوشحال میشم اگه دوست دارین هم به دوستان و همکارانتون دانشجویان پزشکی و پزشکان محترم در واقع معرفی کنین پیجو و همین که خودتون نظر بدین تا سریعتر و بهتر بریم جلو با کیفیت بهتر. مرسی توجه کردین. خدا نگهدار.